با تشبث کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با فدراسیون فوتبال کشور مرحله نهایی مسابقه ورزشی اوید به فوتبال از روی اصول دهه به دهه جنببست گردید. امسال دسته چلچشمه ناحیه فیض‌آباد غالب جام و 35,000 سومانی جایزه پولی گردید. مسابقه جمهوریوی دهه به دهه اوید با فوتبال جنببست گردید. این چاره‌بینی در دایره برنامه رشد فوتبال در جمهوری تاجیکستان برگزار می شود و شماره زیادی علاقمندان ورزش رقم یک سیاره را به هم می آورد. هر یک بازی از دو قسمی 30 دقیقه‌ای عبارت بود. دسته ها به دو گروه تقسیم شدند. دو دسته بهترین از هر گروه به دور نیمه نهایی برآمدند. بعداً غالبان دور نیمه نهایی به رقابت فینالی راه یافتند. مسابقه دهه به دهه سالهای اخیر به عنعنه نیک تبدیل یافته است که شماره زیادی جامعه فوتبال دوست را از سراسر جمهوری جمع می‌کند. در مرحله نهایی دسته‌های ناحیه‌های دوردست با مخلصان خود به شهر دوشنبه آمدند که شروع شوق آنها باز هم به مسابقه حسنی ایلوه گیزم کرد. از نیمه دوم ماه سال 2025 آغاز گردید. در تمام شهرک و محله دهه ها مسابقه دهه به دهه دایر کرده شد و اینچنین مرحله به مرحله در سطح ناحیه، در سطح ولایت و امروز در سطح جمهوری، یعنی که دور نهایی برگزار کرده شد و علاقه غالبان معین گردیدند. طول 5 سال است که مسابقه به واسطه با تشبث پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان، رئیس مجلس ملی، مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم معلی قرار دارد. همه ساله هنگام برگزاری چنین مسابقه چهره‌های نو، یعنی که وارد میدان میشوند و دستهایی که امروز در مسابقه اشتراک کردند اینا نفرایی هستند که بار اول در سطح جمهوری بازی کردند. در بازی نهایی سال 2025 دسته چلچشمه از ناحیه فیض‌آباد و دسته کورز ناحیه دنغره رقابت کردند. بازی پس از وقت اساسی مساوی انجام یافت. و غالب در سلسله پنالتی معین شد. فوتبال بازان چلچشمه ناحیه فیض‌آباد همتایان خود از دنغره را با حساب 4-3 شکست دادند. این باشگاه ناحیه فیض‌آباد صاحب جام و جایزه پولی در حجم 35,000 سومانی گردید. با 4 دسته خود بازی کردیم. یکم با دسته ناحیه یاوان بازی کرده غالبیت را به دست آوردیم. دوم با مختار کوهستان بدخشان بازی کردیم، 8-0 بازی را به دست آوردیم. سوم با دوشنبه 2 بازی کرده 2-0 غالبیت را به دست آوردیم. در فینال با دسته ناحیه دنغره بازی کرده با حساب 4-3 غلبه را به دست آوردیم و صاحب جام شدیم. دسته ستاره سرخ ناحیه یاوان باشد که حریفان خود را از ناحیه نورآباد شکست دادند. مقام سوم و جایزه پولی در حجم 25,000 سومانی را مال خویش کردند. این چنین بازیگران بهترین مسابقه در 5 کاتگوری انفرادی قدردانی شدند. تشکیل کنندگان این چنین برای دستگیری فعالانه و صادقانه مخلصان دسته غالب تحفه مخصوص را بعد گروه مخلصان چلچشمه تقدیم کردند. مسابقه لیگ دهات بار پنجم است که برگزار می شود و هر سال مقیاس چاره‌بینی وسیع‌تر می‌گردد. عضو منتخب گشتینی تاجیکستان عبدالمجید کودیف قهرمانی ایران گردید. او در هیئت دسته بانک شهر در مسابقه باشگاهی جامی لیگ ایران برآمد نموده توانست مدال طلا به دست بیاورد. عبدالمجید کودیف پیمانی نعمتی را از دسته استقلال با حساب 6-4 مغلوب کرد. کودیف در یک تیم با زاوربک سیداکوف، عباسگاجی مگامدوف قرار داشت.